خب هویجیان عزیز، این چوب خشک را در زمین فرو همی می کنم تا شاید سال دیگر بیاییم زیرش بنشینیم و یک نان و پنیری با چای دبش همی بزنیم. شما هم از شاخه هایش برای حجاببانی و امر به معروف اهالی استفاده همی کنندی. که خدا چوب هایی که سال قبل کاشته اید نهار نخوردندی، به خاطر همین همهشان خشک همی شدندی. ای بابا، تو که نهار و شامت به راه است، چه گلی به سر ما زده ای که این درخت ها بزنند؟ آن کودی که در مغز 6 کلاسه توست را اگر پای این درخت ها ریخته بوده، من آن سالی 3 بار هلو همی میدادند. که خدا صحبت کود کردید، یاد طویله فینیتو افتادم. بالاخره هر جور شده با زور و زر توانستیم طویله فینیتو را پر همی کنیم. خودمم وارد استبل خبرخران فینیتو همی شدم. آورین، حالا که اینطور شد از هویجیان کت خدا مدار تشکر می کنم به خاطر حضور هویجی تان در این انتخابات. ای وای، حالا کارمان به جایی رسیده که کلاغ ها هم به هیکلمان قارقار همی می کنندی. قال برو این کلاغ را خال سازی همی کن. ریس تو هم برو یک فرقون کود از طویله جدید فینیتو بیاور تا این درخت را غنی سازی همی کنم. کت خدا، کار از درخت و چوب و شاخه گذشته. اهالی فینیتو درخت پوسیده کت خدا مداری تو از ریشه میکنن.